سلام، به آرزو تایم خوش اومدین. من آرزو هم و امروز میخوایم با هم دیگه این مرغای خوشمزه و جذاب رو درست کنیم. خب اول از همه بریم سراغ مرینیت کردن مرغامون. یه قاشق سس مایونز میریزم، یه مقدار فلفل قرمز، یه مقدار پاپریکا، نوک پیمون زردچوبه، نصف پیمون آویشن، نصف پیمون پودر سیر و یه مقدار پول بیبر که یه نوع فلفل ترکیه‌ایه که تندی زیادی نداره ولی رنگ و طعم جذابی داره. حالا مرغامو با موادم ماساژ میدم تا به خوبی مواد مرینیت به خوردش بره. روشو میپوشونم و میذارم داخل یخچال 1 ساعت استراحت کنه. بعد از 1 ساعت یه مقدار روغن میریزم توی مایتابه و مرغامو میذارم توش و اجازه میدم به آرومی و با سوی کم سرخ بشه و بپزه. هر چند دقیقه مرغاتون رو اینطوری زیر و رو کنین و ادویه‌های اضافی که به مایتابه چسبیده رو با یه لیسک تمیز کنین که نسوزه. این سیاهی هم که موقع سرخ شدن مرغ از استخون رون مرغ بیرون میاد و با یه لیسک اینطوری بگیرین. آخر پختتون هم بهش نمک بزنین و یکم توی مایتابه بچرخونیدش. بعد از 2-3 دقیقه دیگه میتونین خاموشش کنین. فعلا مرغامو میذارم روی توری تا بریم سسشو درست کنیم. خب حالا من اینطوری با یه لیسک روغنمو تمیز میکنم. بهش یه قاشق غذاخوری رب اضافه میکنم، یه قاشق غذاخوری سس کچاپ، 3 قاشق غذاخوری سس سویا، یه قاشق غذاخوری سس ورچستر و 4 قاشق غذاخوری سیروپ ذرت. یه کم هم بهش نمک میزنم. زیاد نزنین چون سس سویا خودش طعم شوری داره. و در آخر هم یه مقدار پول بیبر یا همون فلفل ترکیه‌ای. زیرش رو روشن میکنم، هم میزنم تا خوب قاطی بشه. اگه میخواین رنگ سستون تیره تر یا روشن تر باشه میتونید مقدار سس سویا رو کم و زیاد کنید. یکم تفتش میدم و بهش حدود 1 لیوان آب جوش اضافه میکنم. همش میزنم و میذارم با سوی کم جا بیفته. یکم که به غلظت رسید یه حب سیر خورد شده رو بهش اضافه میکنم و مرغامو میذارم داخل سسم. بعدش میقلشونمشون تا کاملا به سس آغشته بشن. حالا یه مقدارم کنجد خام بهش اضافه میکنم و حدود 5 دقیقه میذارم که مرغام داخل سس بمونه و مزه دار بشه. اینم از مرغای خوشمزه و جذابمون. من این مرغا رو به سبک مرغای کره‌ای درست کردم. ولی همینطوری که میدونین غذاهای کره‌ای شور و شیرین و تندن. ولی من ترکیب این سس رو به ذائقه خودمون درست کردم که فوق‌العاده خوشمزه شده. نه شیرینه، نه شوره، نه تنده. مطمئنم که از خوردنش خیلی لذت میبریم. لایک این ویدیو یادتون نره و حتما ویدیوهای دیگه هم ببینین که کلی پستای جذاب براتون درست کردم.